توی این مرحله از چسب ورق طلا استفاده می‌کنیم. چسبی که استفاده می‌کنیم باید حالت مایع داشته باشه و نمی‌تونیم از اسپریش استفاده کنیم. چون کارمون ظریفه و باید جاهای ظریف رو با استفاده از قلمو چسب بزنیم. روی تمام سطح تکسچر رو با چسب ورق طلا می‌پوشونیم و لبه های کارک ظریف‌تر هست رو با استفاده از قلموهای ظریف و شماره 0 یا 2 0 چسب می‌زنیم، مثل حالتی که می‌خوایم رنگش کنیم. سطح تکسچرمون رو کامل با چسب پوشوندیم، بهش حداقل 2 الی 3 ساعت زمان میدیم تا کامل خشک بشه. من خودم 12 ساعت بهش زمان دادم و بعد وارد مرحله بعد شدم. وقتی به چسبتون زمان میدید که خشک بشه، در حقیقت حالت مایع بودنش رو از دست میده، ولی چسبندگیش رو حفظ میکنه و حالت چسبناک داره. یعنی اگه با انگشت بهش بزنید، انگشتتون حالت چسبناک رو احساس میکنه. تو این مرحله ورق طلا رو خیلی آهسته روی تکسچرمون و جاهایی که چسب زدیم قرار میدید. همونطور که میبینید ورق طلا خیلی نازک و ظریفه، پس باید خیلی دقت کنید چون خیلی زود پاره میشه. همه جای سطح کارتون رو با ورق طلا بپوشونید و بذارید 1 الی 2 ساعت به چسبتون کامل بچسبه.
استفاده از یک قلم و اضافه ورق طلاها رو از روی کار میگیریم. من برای اینکه روی زمین نریزه در حین کار از جاروبرقی استفاده کردم. یعنی با قلمو اضافه ورق طلاها رو گرفتید، میبینید که یه جاهایی ورق طلا بهش نچسبیده. برای اون قسمت ها اگه چسب بود که ورق طلا رو دوباره قرار میدید، ولی اگه چسب نداشت مجدداً چسب رو میزنید، میذارید کامل خشک بشه و بعد ورق طلا رو روش قرار میدید و بعد با استفاده از قلمو ورق طلاهای اضافه رو میگیرید. بعد از این مرحله اگه جایی از زمینتون که نمیخواستید ورق طلا بچسبه ناخواسته ورق طلا چسبیده بود، نگران نشید. روشو با استفاده از رنگ اکریلیک مشکی رنگ کنید و کارتون رو تمیز کنید. آموزش براتون مفید بوده باشه و چنانچه مشکلی، سوالی یا راهنمایی نیاز داشتید، میتونید از طریق تلگرام یا واتساپ شماره پشتیبانی سایت با ما در ارتباط باشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.